اینا زیتون پرورده‌مون ویژه خواهد 60% من خواهم بود دیگه بیاد کن جدا تو دونمون من درس اونو 400 250 300 سوا کن جدا تو دونمون من درس من میخوام تمیز کنم جان تمیز کنم حالا بر شل بوده بعد از ظهر آره بعد نهار رو حیوان میخنده 82 ماشاءالله
میدونم که مالت مالی میکمپر رو گوش داده اگه یک کیلو مالی سلام خوبی داشته باشید سلام 8 تا خانم 1 کیلو 80 متر بله شاد چشم 50 تا 50 یه طرفی بریم بریم سلامتشون نشون میده آج سلام دو تا اشانتیون هم گفتم بهتون تو هم عیزه اشانی ارزون بزن بابا چنده 40 تومن رنگیش هستم 2 تا به من بده یه دفعه 2 دفعه حالا من بهت دادم نمیتونم چون نمیتونم دوباره بشنم
جوجوه بابا سود نداره گفته شما چشم بفهم استادم این دسته چقدر قیمته؟ اینجا نوشابه اینا بیارده؟ جانم باشم اینا زیتون پرورده ویژه خواهد 60% من خواهم بود دیگه بیاد میخوای تستم کنید نه ببخشید داشتی کدوم بذارم؟ همین ها چند جا به لیزوان بذارم این سر 85 شما چی؟ 1 کیلو شما چقدر پنیر؟ 185 جان آره خب بناش رو بناشو زیاد برسه هم بهش خیلی میخورم خیلی خوشمزه آره امروز خوشمزه تر میشه جواب که اینجا نداره کسی محصولش باید بگی میگو بدید دیگه وایس مثل اینجوری نکن رسیق رنگ کن خب دیگه فشار ندید خودش سفت نمیشه بذار پایین
بعد چشم بر لعنت اما همه مدل لعنت‌های